تاریخ جنبش زنان در ایران. جنبش زنان در ایران به جنبش اجتماعی زنان ایرانی در دوره‌های مختلف برای به دست آوردن حقوق زنان و تلاش آنان برای از بین بردن موقعیت فرودست زنان گفته می شود. نمونه این پدیده در سالهای 1289 تا 1311 دیده می شود. جنبش‌های اجتماعی توسط گروهی ناراضی از وضع موجود شکل می‌گیرد که نظام اجتماعی موجود را به چالش می‌کشند و قصد تغییر یا اصلاح آن را دارند. فعالیت آنان مدام و پیوسته است، برخلاف شورش و کودتا و در ابتدای کار با مخالفت عمومی روبرو می‌شوند. این مخالفت ممکن است از سوی دولت حاکم باشد و یا از سوی نهادهای مخالف دیگر. فعالیت‌های جنبش از مقدار سازماندهی و شبه ساختار برخوردار است و همه گروه‌های فعال درک مشترکی از هدف و ایدئال‌های جنبش را دارند. علاوه بر مخالفت‌های سنتگرایان، دولتمردان ایرانی در تمام دوره‌های تاریخی نیز مانند بسیاری از کشورهای جهان سوم همواره این جنبش‌ها را صرف نظر از انگیزه آنها خطری علیه حکومت و قدرت خویش تلقی می‌کردند. زنان در طول تاریخ ایران به طور خاص همیشه حضور داشتند و نسبت به زنان همدوره خود در سایر نقاط جهان و هم نسبت به زنان پس از دوره خود در ایران حضور بیشتری در جامعه داشتند. ولی با یورش تازیانه‌های مسلمانان همان گونه که بارها گفته شد کمر تاریخ ایران شکست و زنان نیز در رده نخست ستمدیدگان این دوره بودند و متاسفانه تا قرنها در پستوی خانه‌ها زندانی شدند و بزرگترین نمونه این حبس خانگی زنان و دختران ایرانی بیگمان موضوع حجاب بود. اولین جرقه‌های مبارز زنان ایرانی برای رهایی از بند حجاب و به دنبال حضور بیشتر و رهایی از اندیشه‌های احمقانه به حدود 150 سال پیش و دوران جنبش باب زنی به نام طاهر قلع‌العین باز می‌گردد که با برداشتن چادر و روبند دوباره اندیشه رها شدن زنان از حبس فکری و فیزیکی و خانگی را به ذهن روشنفکران دوران پس از خود انداخت. تصور این است که همان جنبش که می توانست خود را به عنوان رهایی زن در تاریخ ثبت کند و در همین جنبش طاهره طرد می شود. تاریخ مبارزات زنان در ایران فراز و نشیب‌های فراوانی به خود دیده. گاهی نمی توان تاریخ معینی را در آن در نظر گرفت، اما در کل تاریخ این جنبش را به زمان مشروطه در ایران نسبت می دهند. در واقع پیش از مشروطه هم فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی داشتند. برای نمونه مخالفت‌های ضد دولتی زنان دوره قاجاری را می توان به دو دوره پیش از مشروطه و انقلاب مشروطه و پس از آن هم تقسیم کرد. در انقلاب پیش از مشروطه زنان حضور چشمگیری داشتند و حضور تأثیر آنها در این انقلاب تأثیری بسزایی داشت. برای نمونه میتوان نقش آنها را در حادثه گریوادوف دید و پیروزیشان در جنبش تنباکو. زنان در این حرکت به هیچ وجه به دنبال خواسته های جنبش زنان نبودند، بلکه در تلاش برای آموزه های دینی بود. البته از حوادث مهمی که در دوران پادشاهی ناصرالدین شاه رویداد میتوان اشاره‌ای به اعتراضات زنان در آن دوره نیز بپردازیم. فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی زنان در زمان قاجاری تا حدودی بود که خانم میشل همسر وزیر مختار انگلیس در زمان ناصرالدین شاه اعتراف کرده اگرچه زنان در میان یک پوشش حجاب هستند، ولی حقیقت انکارناپذیر وجود دارد که مطرود بودن زنان ایرانی را واقعیت ندارد. انقلاب مشروطه و حضور سیاسی و اجتماعی زنان را میتوان گفت که مشروطه محصول کار مردان به تنهایی نبود، بلکه زنان به صورت مختلف در آن شرکت داشتند. از همان آغاز مشروطه بازتاب دو گرایش فکری در فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی زنان به چشم می‌خورد. نخست آنکه عده‌ای از زنان تأثیرپذیر از اروپایی زاده‌ها با افکار فمینیستی به میدان آمدند. این دسته تحت تأثیر جنبش سوسیالیسم روسیه قرار داشتند. عده دوم توده زنان مسلمان بودند که میزان فعالیت‌هایشان محدود به حرکت‌های ضد استبدادی و ضد استعماری بودند. از جمله اقدامات زنان میتوان گفت که در زمان مشروطه زنان همانند مردان به یاری این انقلاب نو رفتند. برای نمونه در اواخر سلطنت مظفرالدین شاه دولت مشیرالدوله تصمیم به گرفتن برای تأمین برخی از مخارج دولتی و کشوری از دولت روسیه و انگلیس با وامی با سود 7 برابر کرد.
این تصمیم با مخالفت مجلس روبرو شد که در آن زمان اعضای آن را مشروطه خواهان تشکیل می‌دادند. با این حال مجلس برای اینکه بتواند پول کافی برای دولت تهیه کند، اقدام به تأسیس بانک ملی کرد. در این هنگام زنان برای پشتیبانی از نمایندگان مشروطه خواه مجلس در تهران و سایر نقاط کشور با اهدای طلا و جواهرات و فروختن وسایل خانه به تأسیس بانک ملی خدمت بزرگی کردند. در دوره استبداد صغیر درگیری‌های نظامی میان محمدشاه و مردم شدت گرفت و برخوردهای مسلحانه رخ داد. محمد علی شاه یکی از سرسخت‌ترین مخالفان مشروطه بود تا زمانی که مجلس را به توپ بست و عده‌ای از جوانان که طرفدار مشروطه بودند را کشت. در این هنگام زنان بودند که برای جمع‌آوری اجساد اقدام کردند و انزجار خود را از مخالفان مشروطه پنهان نکردند. در همان زمان محمد علی شاه دست به قتل عام و غارت‌هایی زد تا ناامنی را بر گردن نتایج نهضت مشروطه نشان دهد و همانا قربانیان این قتل‌ها و غارت‌ها زنان و کودکان بودند. در این میان زنان تصمیم به تشکیل کمیته نسوان ایرانی گرفتند و کوشیدند تا از این راه به داد مشروطه خواهان برسند. این کمیته در استانبول تأسیس شد و توسط چندین تن از زنان طرفدار و دختران مشروطه خواه که محوریت کار آنان برای جلب حمایت دولت و سازمان‌های اروپایی مدافع حقوق بشر در غرب و افشاگری علیه استبداد محمد علی شاه به فعالیت‌ها پرداختند. کمیته نسوان در دسامبر 1908 تلگرافی به ملکه ویکتوریا و الکساندر فرستاد و از اعمال فشار بر مشروطه خواهان حکایت داشت. در جریان انقلاب مشروطه زنان هیچگاه خواسته های صنفی خود را بیان نکردند، اما پس از پیروزی انقلاب مشروطه خواهان آن شدند که تشکلات سیاسی زنان را به رسمیت شناخته شود. نخستین اقدامی که زنان برای رفع موانع موجود بر سر راه فعالیت های تشکلات سیاسی بانوان انجام دادند این بود که مرتضی قلی خان نماینده اصفهان خواستند که این مسئله را در مجلس مطرح کنند که با طرح کردن این موضوع در مجلس اولین مخالفت های نمایندگان مشروطه خواهان در برابر خواسته زنان نشان داده شد. با این حال زنان ناامید نشدند، باز هم برای مطالبات خود این بار برای گرفتن حق رأی انتخاب کردن و انتخاب شدن بود که متاسفانه در ماده 4 نظام نامه زنان در کنار مجهورین متکدیان قتل و سرقت و کودکان قرار دادند و حق رأی از آنان گرفته شدند. اول نسوان ضربه این کلمات برای زنانی که در آن دوره استبداد صغیر استقرار داشتند بسیار سنگین بود. این بار زنان از نماینده همدان خواستند که مسئله حق رأی را به مجلس ببرد و برای اینکه زنان حق رأی نداشته باشند باید یک دلیل محکم بیاورند. یکی از کسانی که در مجلس با حق رأی زنان به سختی مخالفت کرد حسن مدرس بود. مدرس در آن زمان به تبلیغات علیه زنان سخنرانی کرد در حالی که با حرف و حدیث‌هایی که هیچ کدام با منطق جور نبود به مخالفت خود ادامه داد. در زمان مشروطه تمام فعالیت‌های سیاسی زنان به شدت سرکوب می‌شد، اما این بار زنان و در جریان مجلس سوم مجلس شورای ملی با معرفی 12 نفر به عنوان کاندیدای نمایندگی خواستار حضور زنان در عرصه سیاسی شدند. در دهه سوم و آخر قرن 20 بود که کشورهای غربی و برخی از کشورهای منطقه بعد از مبارزات طولانی زنان به حق رأی دست یافته بودند. اما در ایران زنان برای حق رأی راه طولانی را در پیش رو داشتند. در همان زمان مشروطه بود که بسیاری از نشریات مجلات مهمی وجود داشتند که معروفترین آنها روزنامه شکوفه که نخستین روزنامه زنان در ایران و دیگر مجلات دیگر همچون زبان زنان که از طرف صدیق دولت‌آبادی که همواره مقالاتی در حوزه مسائل سیاسی کشور و حق رأی زنان منتشر می‌کردند ممنوع شد. کشف حجاب در ایران نیز بخشی دیگری از تاریخ این کشور است که به دوران رضاشاه پهلوی گفته می شود. بر این زنان و دختران ایرانی از استفاده روبند و روسری منع شدند. رضاشاه قانون کشف حجاب را به یکباره صادر نکرد، بلکه موضوع کشف حجاب در قالب تجددخواهی به روشنفکری اشعار و شعرا نفوذ کرد. رضاشاه در 27 آذر ماه 1314 از طرف محمود العجم رئیس الوزراء فرمان
اجرای کشف حجاب را به تمام نقاط کشور داد. در 17 دی ماه 1314 و طی جشن فارغ التحصیلی دختران، کشف حجاب به دانشسرای مقدماتی رسما تأکید گردید. کشف حجاب در ایران اجباری بود، اما در دیگر کشورهای همسایه مانند ترکیه برنامه‌ریزی شده بود. محتاطانه این کار صورت گرفت. با وجود کشف حجاب و دیگر اقداماتی که در دانشگاه‌ها در زمان سلطنت رضاشاه برای زنان صورت گرفت، اما در همان دوران هیچ فضای دموکراتیک که میبایست صورت بگیرد به انجام نگرفت و حتی برعکس چندین جنبش بزرگ در ایران سرکوب شد. حق رأی زنان به هدف خود هم نرسید. در سال 1320 با برکناری رضاشاه تا حدودی فضای سیاسی باز شد و فرصتی پیش آمد که احزاب و میزان توجه آنان به مسئله زن محک زده شود. در این سالها که تشکیلات سازمان زنان حزب توده، سازمان زنان ایران که از طرف کسانی چون مریم فیروزه، فاطمه سیاح، صفیه فیروزه تأسیس گردید، البته تشکیلات زنان آذربایجان هم وجود داشتند که برای حق رأی زنان تلاش فراوان کردند. باز هم به امید اصلاح قانون انتخابات در سال 1326 و حق رأی زنان نقشه برآب شد و تنها 10 کرسی حزب توده، هیچ کسی دیگر حاضر به همراهی امضا به حد نصاب 15 برای زنان نشد. هرچند با تلاش فراوان زنان تنها توانستند نام زنانی را که از لیست دیوانگان کودکان در بیاورند، ولی همچنان از حق رأی محروم ماندند. با ادامه مبارزات زنان برای رأی در اردیبهشت ماه 1330 دولت مصدق در پیشنویس لایحه انتخابات حق رأی برای زنان موافقت کرد، اما از طرف شاخه مذهبی جبهه ملی سازمان فدایان اسلامی کسانی چون کاشانی و بسیاری از آخوندهای دیگر دولت مصدق را واداشتند که عقب نشینی کند. با وجود اینکه دولت مصدق در ملی کردن نفت نقش مهمی داشت، اما در مسئله زنان هیچ موفقیتی صورت نگرفت و نتیجه شکایت به سازمان ملل شد. کودتای 28 مرداد 1339 بخشی از تاریخ کشور ایران می باشد که علیه دولت مصدق صورت گرفت. تغییرات در مبارزات زنان به وجود آمد. بیشتر نشریات زنان تعطیل شد و بسیاری از سازمان‌های زنان منحل گردید و تنها سازمان‌هایی که سر به حکومت بودند توانستند به کار خود ادامه دهند. بار دیگر زنان حق رأی را به مجلس بردند و این بار کسی که علیه زنان مخالفت کرد و در آن زمان جزو اپوزیسیون ایران بود، خمینی بود و علیه حق رأی زنان فتوا صادر کرد. با این حال زنان فعال سرانجام بار دیگر مسئله حق رأی را مطرح کردند و به شکل سریع موافقت گردید و به رفراندوم گذاشته شد و عاقبت زنان در ایران در تاریخ 1342 رأی خود را برای شورای ملی مجلس دادند و حق رأی خود را به ثبت رساندند. البته با کسب حق رأی به زنان دلیل بر این نبود که دیگر جامعه ایران جامعه آزاد برای فعالین زن و دیگر اقشار جامعه باشد. برای نمونه زمانی که شاه دستور داد بر تک حزبی شدن جامعه را و تنها حزب رستاخیز بود که از طرف حکومت وقت آن زمان که از ادغام چند حزب دیگر تشکیل شده بود اجازه کار داشت. بسیاری از زنان و دختران که روز به روز به فزونی بود دیگر به جایگاه سنتی در ایران تن نمی‌دادند و به مبارزه و بی‌عدالتی و نابرابری رژیم شاه و ساواک برخاستند. شاه با در نظر گرفتن سرکوب همه جانبه احزاب سیاسی تاریخی دیگری از خفقان را در ایران رقم زد، به طوری که به یک باره زندان پر از زندانیان سیاسی زن شد. این زندانیان جمعیت بسیاری از زنان بودند. جمعیت زندانیان سیاسی زن آنقدر زیاد شد که در تاریخ 1350 به طور رسمی زندان سیاسی زنان در ایران به وجود آمد. زندانیان سیاسی زن بیشترین قشر در آن را تشکیل می‌دادند که از طیف چپ‌ها بودند. با فرارسیدن انقلاب 57 در ایران وضعیت زنان در ایران 100 سال به عقب برگشت و بدتر و بدتر شد. با سر کار آمدن جمهوری اسلامی از زمان ابتدای کار با تک صدای شدن و خفه کردن همه جریانات سیاسی و اجتماعی به سرعت به یک دیکتاتوری ولایت فقیه تبدیل شد. ایران از تمام خواسته های دموکراتیک و آزادی شد و اولین ضربه هایی که حکومت دیکتاتوری به زنان زد گروه های اراذل و اوباش حزب الله با شعارهای یا روسری یا توسری به میدان آمدند. خمینی که در رأس این قدرت به نفع حکومت خود زنان را تشویق می‌کرد به الگوی زنان اسلامی جایگزین زن ایرانی و جمعیتی مانند زنان مسلمان را به وجود آورد. در همان سالهای اول انقلاب بود که زنان فعال و مبارز به خیابان‌ها آمدند و علیه حجاب اجباری تظاهرات کردند.
سرکوب جنبش زنان در ایران و در جمهوری اسلامی یکی از خونین‌ترین سرکوب‌ها در طول تاریخ ایران بوده است. اعدام زندانیان سیاسی در دادگاه‌های چند دقیقه‌ای و تجاوزهایی که در سال‌های 60 تا 67 صورت گرفت، یکی از وحشتناک‌ترین نوع قساوت‌های انسانی در ایران بود. تا جایی که در سال 1360 زمانی که صلیب سرخ وارد زندان زنان در ایران شد، میزان ابعاد شکنجه، اذیت و آزار زنان بیشتر از حد تصور نمایندگان صلیب سرخ بود. تا جایی که هنگام خداحافظی کردن با لحنی ستایشگرانه این مبارزه و مقاومت را بیان می‌کنند، دورانی که می‌توان گفت نقطه عطف در جایگاه اجتماعی و سیاسی زنان در تاریخ معاصر ایران به شمار می‌رود. صدیقه دولت‌آبادی روزنامه‌نگار ایرانی و از فعالان انقلاب مشروطه و جنبش زنان در ایران. دولت‌آبادی در سال 1261 خورشیدی در اصفهان به دنیا آمد. پدرش حاج میرزا هادی دولت‌آبادی و مادرش خاتمه بیگ نام داشت. پدرش از روحانیان متجدد آن زمان محسوب می‌شد. صدیقه دولت‌آبادی تحصیلات خود را به زبان فارسی و عربی در تهران آغاز نمود. سپس تحصیلات متوسطه را در دارالفنون ادامه داد. 15 ساله بود که با دکتر اعتضادالحکما ازدواج کرد، ولی ازدواجشان با شکست مواجه شد. در سال 1296 شمسی به همت او یکی از اولین دبستان‌های دخترانه به نام مکتب شریعات تأسیس شد. تأسیس مدرسه دخترانه در سن 14 سالگی به دلیل فشار خانواده نتوانست خودش مدیر این مدرسه شود و دوستش مدیر آن شد. بعد از 3 ماه نیز به دست مخالفان به زندان افکنده شد و مدرسه بسته شد. مخالفت با قرارداد 1907 میلادی که ایران را تحت نفوذ انگلستان و روسیه قرار داده بود، او همراه با سایر زنان همفکر خود مخالفتش را با این قرارداد با تحریم کالاهای وارداتی و رفتن به قهوه‌خانه‌ها و تشویق آنها به عدم استفاده از قند خارجی نشان می‌داد. در سال 1298 به منظور آشنا کردن زنان با حقوقی همچون آموزش، استقلال اقتصادی و حقوق خانوادگی خود اقدام به انتشار اولین نشریه حقوق زنان در خارج از تهران و سومین آن در ایران به نام زبان زنان نمود. او در این نشریه به مباحثی نظیر حجاب و نقش انگلستان در ایران انتقاد می‌کرد. در سال 1300 انجمنی به نام انجمن آزمایش بانوان در تهران دایر کرد و علیه استفاده از کالاهای خارجی اقدام نمود. در سال 1301 به آلمان رفت و در کنگره بین‌المللی زنان در برلین شرکت کرد. او اولین زن ایرانی بود که در یک کنگره بین‌المللی به نمایندگی از زنان ایران حاضر شد و سخنرانی کرد. در سال 1305 در 10مین کنگره بین‌المللی برای حق رأی زنان به نمایندگی از زنان ایران شرکت کرد. در سال 1321 به انتشار مجدد زبان زنان اقدام نمود و آن را به صورت مجله 48 صفحه‌ای منتشر کرد. صدیقه دولت‌آبادی در روز 6 مرداد ماه 1340 هجری شمسی در سن 80 سالگی در تهران درگذشت.